12 سال عشق، 8 سال پدر بودن و یک زندگی که به ظاهر بی‌نقص بود. اما پشت درختی در باغ ارم پرده از رازی تلخ برداشته شد. خیانتی که سالها در سکوت و پنهانکاری تنیده شده بود حالا در برابر چشمانش آشکار شد. تصمیم او چه بود؟ گذشت یا پایان؟ سلام دوستان، به کانال سایه های خیانت خوش اومدید. اینجا جاییه که داستانهای واقعی و الهام بخش خیانت رو با هم بررسی میکنیم. اگر از محتوامون خوشتون اومد حتما دکمه سابسکرایب رو بزنید تا هیچ کدوم از ویدیوها رو از دست ندید. همچنین خیلی دوست دارم بدونم شما از کدوم کشور و شهر هستید. لطفاً تو کامنت ها برام بنویسید. بریم با هم این داستان زیبا رو مرور کنیم و از تجربیاتش پند بگیریم. کامران هستم و این داستان زندگی منه. داستانی که فکر می کردم هیچ وقت برای من اتفاق نمیفته. من و همسرم ناهید یه زندگی به ظاهر خوشبخت داشتیم. من و همسرم با عشق با هم ازدواج کرده بودیم. دنیای هم بودیم و من عاشقانه ناهید رو می پرستیدم. زندگی کردن با ناهید رو دوست داشتم. ما سالهای زیادی کنار هم با عشق زندگی کردیم. حدود 12 سالی از زندگی مشترکمون میگذشت و خدا به ما یه پسر زیبا و دوست داشتنی هم داده بود. پسرم 8 سالشه و اسمش آرمانه. آرمان تمام دنیای ما بود. از همون اول روزهای زندگیمون من و ناهید اهل تفریح و گردش بودیم. ناهید تفریح رو دوست داشت و سفر کردن بخشی از زندگیمون شده بود. هر جا که میتونستیم میرفتیم، از شمال کشور گرفته تا جنوب. کوه، جنگل، دریا، همه جا رو دوتایی گشته بودیم. گاهی با دوستامون، گاهی هم خودمون. ناهید رو بد عادت کرده بودم. اگه یه روز حال سفر نداشتم ناهید گرفته میشد و میرفت تو لک. ولی موقع رفتن خوشحال بود. اما همین عادت به سفر کردنمون بود که زندگیمون رو از هم پاشید. زندگی که کلی براش برنامه داشتم و دلم میخواست کنار همسرم و پسرم پیر بشم. یکی از همین تورهای گردشگری که یه سفر 3 روزه به شیراز بود برای همیشه منو با حقیقتی تلخ روبرو کرد. حقیقتی که هنوزم یاد میارم تموم تنم به لرزه در میاد و قلبم درد میگیره. یه مدت ناهید همش اصرار داشت که توی این تور شیراز شرکت کنیم. همش میگفت همه از جاهای دیدنی شیراز تعریف میکنند و منم باید همون جاها رو ببینم. میگفت نیاز به تغییر حال و هوا داریم. تازه از یه تفریح برگشته بودیم اما اصرار به این سفر داشت. تا الان هیچ وقت به این شکل اصرار نمی کرد. منم همون موقع کلی کار داشتم. وقتی کارم رو عنوان می کردم شروع می کرد به جر و بحث های علکی. گفتم موقع خوبی نیست، بچه اسیر میشه. باشه دفعه بعدی بریم. اما قبول نمی کرد و روی یک پاش مونده بود که همین تور رو باید شرکت کنیم. به ناچار منم قبول کردم. صبح همون روز حرکت همه چیز عادی بود. مثل همیشه شوخی می کردیم، عکس می گرفتیم و به آرمان پسرمون گفته بودم که بره خونه مادر بزرگش و همونجا بمونه تا ما برگردیم. نخواستم پسرمون خسته ی راه بشه. اما نمیدونستم این سفر سفریه که همه چیز رو تو زندگیم عوض میکنه. سفری که کاش نمیرفتم. سفری که قلبم رو از وجودم جدا کرد و منو کشت. زمانی که به شیراز رسیدیم توی گروهمون با یه مرد جوان به اسم امیر آشنا شدیم. امیر مرد سرزبونداری بود و سریع با همه گرم می گرفت. اول فکر می کردم ارتباطشه که خیلی قویه. راستش اونقدر با ناهید صمیمی شده بود که به نظرم کمی عجیب می اومد. پیش خودم به حرکات و رفتارشون فکر می کردم ولی می گفتم شاید دارم زیادی به این قضیه حساس میشم. اون روز هر طوری بود گذشت. شاد بودن ناهید هم منو خوشحال می کرد هم ناراحت.
روز دوم برنامه سفر باغ ارم بود. همه مشغول عکاسی و گشت و گذار بودند. من تو یک لحظه ناهید رو گم کردم. هر چقدر اطرافم رو نگاه کردم نتونستم پیداش کنم. از بچه های همسفر سوال میپرسیدم که کسی ناهید رو دیده یا نه، که یکی از همسفرامون گفت حتما رفته دستشویی، یکی دیگه گفت شاید داره گروهی عکس میگیره. اما دلشوره عجیبی گرفته بودم. بعد از اینکه 1-2 ساعت گشتم بالاخره ناهید رو پیدا کردم. قلبم از حرکت وایستاده بود. چی داشتم میدیدم؟ یک لحظه دنیا برام به پایان رسیده بود. دیدم داره با امیر پشت یکی از درختها آهسته حرف میزنه. خودم رو به درخت نزدیکتر کردم. دیدم رفتاراشون خیلی غیر عادیه. امیر دستش رو روی شونه های ناهید گذاشته بود و ناهید داشت باهاش حرف میزد و میخندید. حس کردم قلبم توی سینم منفجر شده. خیلی خودم رو کنترل کردم که آبروریزی نشه. سریع برگشتم به هتل. نخواستم توی اون جمع گردشگری غیرتم زیر سوال بره. توی دلم یه جنگ بود. نمیخواستم باور کنم. همش میگفتم چطور ناهید تونسته به من خیانت کنه؟ پیش خودش فکر نکرد کسی شاید ببینتش؟ همش با خودم حرف میزدم. نمیتونستم افکارم رو کنترل کنم. بعد از چند ساعت ناهید به هتل برگشت. به روی خودم نیاوردم. منتظر شدم که شب بشه. وقتی شب شد و همه خوابیده بودند، آهسته آهسته رفتم موبایل ناهید رو برداشتم. دست ها می لرزید. قفل گوشی رو باز کردم و شروع کردم به خوندن پیامهاش. چیزی که دیدم دنیا رو روی سرم خراب کرد. این چه بلایی بود که سرم اومده بود؟ چتهای عاشقانه ناهید و امیر، تاریخها، جملات، همه چیز معلوم بود که این خیانت مال 1-2 سال نیست. دلم میخواست بمیرم. اون همه عشق و محبت، اون همه صمیمیت تو زندگیمون همش دروغ بود. ناهید تو زندگی من مونده بود چون من یه آدم ساده‌ای بودم که به هیچ کدوم از کارهاش شک نمی کردم. راحت به خیانتهاش به من تو زندگیش ادامه میداد. زیر سایه زندگیمون و عشق من به خودش سوء استفاده می کرد. تا این سفر آخری به شیراز که همه چی برام روشن شد. صبح روز سوم گردشمون ناهید رو به یه گوشه کشیدم و ازش توضیح خواستم. اول که همه چی رو انکار کرد و گفت که امیر فقط یه همسفره. ولی وقتی پیامهاشون رو نشونش دادم دیگه به هیچ عنوان نتونست چیزی به هم بگه و سکوت کرد. اون لحظه فهمیدم آدمی که 12 سال باهاش زندگی کردم اون کسی نبود که فکرش رو میکردم. دیگه نتونستم به سفر ادامه بدم. دست ناهید رو گرفتم و خارج از سفر به خونه برگشتم. به محض رسیدن فرستادمش خونه پدرش تا بتونم تکلیفم رو باهاش روشن کنم. دیگه طاقت نداشتم با یه زن خیانتکار زیر یه سقف زندگی کنم. همه فکرم پیش پسرم بود. اگه به زندگی ادامه میدادم پسرم تو بزرگسالی پیش دیگران سرشکسته میشد. این بود که در کمال آرامش درخواست طلاقم رو دادم و با رأی دادگاه حضانت پسرم رو گرفتم. از اون روز به بعد همه چیز توی زندگی من و آرمان عوض شد. من و آرمان زندگیمون رو از نو ساختیم. اوایل برای آرمان بدون مادرش سخت بود، اما تونستم اون بحران رو مدیریت کنم. اولین کاری که کردم خونه رو عوض کردم. کل وسایل هایی رو که مربوط به ناهید بود رو جمع کردم و جعبه زدم و فرستادم خونه پدرش. اون خونه رو هم با تمام وسایلهاش فروختم و ترک کردم. نخواستم که وسایلهای خونه یادآور مادر آرمان باشه. سعی کردم پسرم زندگی شادی رو کنارم داشته باشه. اما چیزی رو که هیچ وقت نتونستم درستش کنم اعتمادم به آدمها بود. این داستان زندگی من بود و امیدوارم هیچ کس تو زندگی تجربهش نکنه. دوستان عزیزم، امیدوارم از این داستان لذت برده باشید. اگر نظرات یا تجربیات خودتون رو دارید، حتما در بخش کامنت ها با ما به اشتراک بگذارید.
یادتون نره که کانال ما رو سابسکرایب کنید تا به محتوای بیشتری دسترسی داشته باشید. تا ویدیوهای بعدی مراقب خودتون باشید.